خو ګلیدونکو بیا هم درته ښه راغلاست وایم. په دې هیله یم چې راسره ستړي شوي نه اوسئ. زموږ ستاسې هیوادوال چې هغه په کونړ ولایت کې زلزلو وځپل او شهیدان شول، هغې ته بیا هم دعا کوم الله پاک دې دوی وبخي. همداسې په هغه هیوادوالو چې د اقتصادونه جوړ دي، یو څه پیسې لري، همداسې د اقتصادي نګاه نه ښه دي، هغوی باید خامخا د دوی لاسنیوی وکړي. نو زموږ د خپرونې میلمه هم راورسېدو. په خپرونه کې به انشاءالله دوی سره بحث به هم کوو په همدغه موضوع باندې، د ټولنیزو شبکو رول په اسلامي دعوت کې. یو فعال ځوان دی راسره، خو معرفی به یې دی په خپله راسره وکړي. سلام، خوش آمدید به برنامه ما. سلامت باشین، تشکر از اینکه ما را دعوت کردین. سلام خدمت شما و بینندگانی که ما را از طریق پرده تلویزیون شما بیننده هستند. بله، زنده باشی، بخیر باشی. خو ګډیدونکو دا چې زموږ میلمه هم په دری باندې خبرې کوي او پښتو باندې یو څه پښتو د یو څه ضعیفه ده او دری خیر یو څه زما ضعیفه ده. نو په دې هیله یم چې دواړه یو بل سره پوه کړو. بیایم اول خود معرفی کنیم. بنده عبدالباری عثمانی هستم، محصل پوهنتون کابل بخش شرعیات می باشم و فعلا هم در پوهنتون کابل زندگی می کنم و مسافر هستم از ولایت سرپول و فعلا در خدمت شما قرار. بله، زنده باشی، بخیر باشی. عثمانی صاحب، بیاین که اول درباره شبکه ها یک کمی گپ بزنیم. شبکه ها مثلا فیسبوک، توییتر، یوتیوب، چی رقم میتونیم که به اسلام خدمت کنیم از طریقی؟ بله، شبکه اجتماعی و رسانه اجتماعی در عصر حاضر امروز ما عصری که قرار داریم واقعا یک اصلی ترین ابزار و وسیله قرار گرفته که همه بشریت امروزه از او استفاده میکنه. در جیب خود به نوع موبایل، تلویزیون، کامپیوتر که از استفاده میکنیم. ما از طریق از این میتوانیم که پیام اسلام و پیام دین مقدس اسلام را به تمام بشریت به اسرع وقت و به آسان ترین شکل برسانیم و تمام بشریت را آگاه بسازیم و اینها را از اطلاعات و معلوماتی که دین مقدس اسلام داره اونها آگاه شوند از این طریق شبکه اجتماعی. بله، عثمانی صاحب، اینمی شبکه اسلامی که دعوت ستاسو په نظر څومره چقدر آسان است؟ بله، چقدر با آسانی میتونیم که از همین شبکه‌های استفاده کنیم به اسلام خدمت؟ ابزارها و وسایل اجتماعی که فعلا ما در دسترس قرار داریم، اینها یعنی یک آمار قبل از اینکه من این سوال پاسخ بدم، یک آمار دقیقی که من از استفاده کننده شبکه اجتماعی بدم این است که در کل جهان که بشریت در مجموع جمعیتش 8 میلیارد می باشه. از بین 8 میلیارد فکر بکنین که 5.41% یعنی میلیارد مردم از این شبکه اجتماعی استفاده میکنه و ما میتوانیم که به پخش و نشر کردن کوتاه‌ترین ویدیو، کوتاه‌ترین صوتی و یک کلیپ کوتاه میتوانیم که یعنی پیش خود تهیه بکنیم و با آسان ترین وقت، نیاز به زمان مشخص و نیاز به مکان مشخص نیست، به اسرع وقت او را برسانیم. بله، سوال ما ای بود که مثلا می شبکه که چقدر از مثلا فیسبوک و یوتیوب و توییتر چقدر آسان است که یک انسان بتونه از همین طریق به اسلام دعوت بکنه و به اسلام خدمت بکنه؟ بله، این آسان ترین شیوه هست. فعلا یعنی مسلمان ها و دعوتگران از صدر اسلام تا عصر حاضر به خاطر پیام اسلام، به خاطر رساندن دین مقدس اسلام به تمام بشریت از ابزار و وسایل گوناگون استفاده کردن. مثلا ما میتوانیم که از منابر و مساجد و خطبه هایی که علمای کرام ارائه میکنن از او طریق استفاده میکردن و اونها کمک مشکلات بود و مشکلات هست از طریقی که اونجا مردم جمع شوه، اونجا که باید همین فضا معین باشه و زمان مشخص باشه، ولی در تکنولوژی و در شبکه اجتماعی و رسانه اجتماعی چنین نیست. ما می که در خانه خود نشسته، در جایی که هستیم، در دفتر کاری که هستیم و یا که در هر جایی که هستیم، ما می توانیم که همین پیامی که داریم در ضمیر خود ایرا به تمام بشریت برسانیم. بله، اینمی حال دمی اثر چقدر کار شده دمی شبکات؟ کارها بسیار زیاد جریان داره. فعلا از وقتی که شبکه اجتماعی از دهه اخیر که به وجود آمده، دعوتگران خوشبختانه از این استفاده میکنن و شبکه اجتماعی که است استفاده های منفی هم داره و استفاده مثبت هم داره و متاسفانه که امروزه تمام شبکه های اجتماعی را چیزهای منفی، چیزهای خراب، چیزهای رذیله که انسان را به فساد اخلاقی میکشونه اوج گرفته و با استفاده شبکه اجتماعی دعوتگران ما توانستند که در همین پاسخگو باشند، در همین نیازهایی که
داشتن به خاطر دور کردن از این بسیار زیاد کارها جریان داره و شب و روز دعوتگران ما کار میکنن که تا ای که پیام به طریق احسن و به شیوه درست برسه. بله، امی چیزای منفی مثلا که مردم نشر میکنه و چیزای این چقدر خنড میشه به می دعوت اسلام؟ بله، بسیار یعنی تاثیرش بسیار زیاد است. یعنی منفی، چیزای منفی که مردم پخش میکنه، یعنی ما رسانه ها را یعنی تاثیرش در همین اواخر بسیار زیاد شده. وقتی یک شخص موبایل خود را وقتی باز میکنه، یک ویدیو را مستقیم میبینه، وقتی یک چیز مستهجن دو دیده میشه و او بسیار یعنی به ذهنش، به ضمیرش بسیار چیز تاثیر بد هست و این به دعوت اسلامی هم ضررهای زیادی رسانده. این مانی میشه که دعوت به شکل درست رسانده نشه از این طریق و ای که پخش نشرهای درست صورت نمیگیره و شب و روز گروه هایی هستند، مجموعه هایی هستند که به خاطر به فساد کشاندن جامعه کار میکنند، مصرف میکنند به خاطر از این و این بسیار به دعوت هم ضرر داره. ولی خوشبختانه که دعوتگران ما، داعیان ما، مبلغان دین اسلام هم در این عرصه خاموش نبودند و کار کرده هستند. بله، متاسفم. امی شبکه‌های اجتماعی چقدر سبب میشه که مثلا امی مسلمانای جهانی یک دست کنه، امی دعوتگرای اسلام یک دست کنه؟ بله، بزرگترین چیزی که برای مسلمان ها و بر تمام بشریت وجود داره اتحادش است. الله متعال در قرآن کریم میفرماید واعتصموا بحبل الله جمیعا ولا تفرقوا، یعنی قوت ما، قدرت ما بر اتحاد ما هست و این شبکه‌های اجتماعی که هست ما میتوانیم که از تمام نقاط جهان تمام مسلمان هایی که هست در یک مجموعه جمع شوند، در یک کانال جمع شوند، از این طریق اتحاد خود را یعنی منسجم بکنند و اونها بتوانند که به شکل درست همین یکی از خوبی هایی که همین شبکه اجتماعی داره همین به اتحاد و اتفاق رساندن هست. بله، همین اتفاق میتونه که مثلا دعوت دیگه بله، دعوت بیشتر گسترش پیدا بکنه، بیشتر رشد بکنه و بیشتر ترقی بکنه. بله، متاسفم. په ټولنیزو شبکو کې د اسلامي پوهاوي د پراختیا لپاره کوم علمي اقدامات ترسره شوي؟ مثلا میگم که کدام اقدامات عملی شده تا حالی؟ بله، اقدامات عملی در این عرصه، در عرصه هایی که دعوت از طریق شبکه های اجتماعی صورت گرفته باشه، اقدامات خود کشور ما، دعوتگران خود کشور ما و دعوتگران جهان اسلام از هر نقاطی که اونها هست زندگی میکنن و اونها شب و روز کار میکنن، بیشترین دعوتشان از طریق شبکه هاست، از طریق رسانه ها است. چون ما قبلا گفتیم که این رسانه ها و این شبکه های اجتماعی که هست یعنی تأثیرش بیشتر هست. از این خاطر اونها دعوتگران ما درک کردن و به خاطر ازمی کار میکنن تا ای که همی عرصه خالی همی پر شوه و تا ای که پیام به طریق درست و شیوه درست برسه. بله، به نظرتان جوانای ما و شمال به دعوت اسلام چقدر کار میکنه دمی از طریق شبکه های اجتماعی او چقدر مثیر تمام میشه امی دعوت؟ بسیار تاثیرش زیاد است. دعوتگران جوان ما خوشبختانه که هستند کار میکنن و تاثیرش بسیار زیاد است. مثلا دعوت این نیست که ما باید تمام علوم یاد گرفته باشم، تمام از همه چیز آگاهی داشته باشم. دعوت این است که ما اندکترین چیزی را که یاد میگیریم و را به مردم برسونیم. رسول پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرماید که بلغوا عنی ولو آیه، از ما برسونید اگر چند که یک آیه هم باشه. جوانان ما خوشبختانه که وقتی یک چیزی را یاد میگیرن و به شیوه درست، متاسفانه از این طریق هم باز مشکلات را ایجاد کردن که به خاطر پخش نشر یعنی بدون منبع پخش میکنن یک چیزی را، بدون ماخذ یک چیزی را ذکر میکنن، بسیار آسیبش زیاد است. ولی خوشبختانه هست کسایی هم که با منبع و با مطالعه دقیق پیام را با خوب نشر میکنه و این بسیار تاثیرش زیاد است. بله، مثلا یک کس میره از شبکه‌های اجتماعی یا از فیسبوک یا از یوتیوب یا از دیگه شبکه دعوت میکنه، همین جوان یا همین کس باید چه خوبی داشته باشه، چی داشته باشه که بتونه یک دعوتگر خوب باشه؟ بله، برای دعوتگر اولین چیز این است که باید اخلاصمند باشه. یعنی اولین اثر در هر کار اخلاص هست، خصوصا در راه دعوت اخلاص می باشه. وفا و صداقت و متانت و راستگویی و شست که باید این جوان دعوتگر ما داشته باشه و این دعوتگر ما یک خصوصیت ای بوده باشه، پرتلاش بوده باشه، استقامت داشته باشه. اگر استقامت و تلاش نداشته باشه، امروزه اشخاصی هستند که به خاطر قبلا هم گفتیم به خاطر به فساد کشاندن جامعه مردم کار میکنند و این دعوتگران جوان ما و این
دعوتگران ما اگر کار نکنند، خود را اصلاح نکنند اول و باز با اصلاح جامعه نپردازند، متاسفانه که جامعه ما به جامعه هلاکت کشانده میشه و جامعه ما به فساد کشیده میشه. بله، حالا خب اگر ببینی مردم زیادتر میشه به کاری که تعقیب میکنه، بسیار چیزای اوت یک چیزا مثلا تعقیب میکنه که هیچ به درد نخورد باشه. بله. امی با دعوتگرا چقدر سخت است که مثلا یک ویدیو جور کنه یا یک چیز جور کنه که به یک کس برسانه. بله. مهمترین هم موقع یک دعوتگری است که تا بتونه که همین پیام خود را برسانه به چی سختی هایی که بوده باشه، به چی مشقت هایی که بوده باشه. این واقعا سخت است که وقتی یک کاری را شروع میکنی به خاطر رساندن یک چیز و این یک صد راه قرار میگیره، یک چیزی مانیت میشه و نمیمانه که به شکل درست و به شیوه درست برسانی و مشکلات خود داره، ولی این مشکلات ثمره های بیشماری هم داره که یعنی هیچ از اجر خالی بوده نمیتونه که خداوند اجرش میرسانه که هر قدر که مشقت میبینه و یکی از الگوهای دعوتگر پیامبر اسلام بوده باشه. پیامبر ما صلی الله علیه و سلم به خاطر رساندن دعوت آنقدر مشکلات و مصیبت هایی را کشیدن. ما در سیرت مطالعه میکنیم و او باید الگویش پیامبر ما بوده باشه، هر چقدر که مشقت و مصیبت میه او را قبول بکنه و ان شاء الله. بله، زنده باشه. عثمانی صاحب، بیایم یک پیام کوتاه بر جوانان از شما هم داشته باشه. بله. پیام کوتاه خود را من به جوانا به این شکل میرسانم که اول شعر دارم که میگه: من نمیگویم زیان کن یا به فکر سود باش، من نمیگویم زیان کن یا به فکر سود باش، حیز فرصت بی خبر در هر چه هستی زود باش. کاروان رفت و تو در خواب و بیابان در پیش، کاروان رفت و تو در خواب و بیابان در پیش، کی روی ره ز کی پرسی چی کنی چون باشی. پیام از این شعری است که جوانای ما تلاش بکنن، زحمت بکنن در هر عرصه که هستن، چی بخش تکنولوژی بوده باشه، چی بخش دعوت باشه، علوم شرعی بوده باشه، اقتصاد بوده باشه، در هر عرصه کشتن کوشش بکنن از نهایت وقت خود استفاده بکنن، فرصت های خود استفاده بکنن تا اینکه بتوانیم که یک جامعه مترقی، جامعه پیشرفت داشته باشیم. بله، زنده باشی عثمانی صاحب که بر ما وقت دادی. سلامت باشید. بخیر باشی. خو ګلیدونکو عبدالباری عثماني صاحب چې خپرونه کې را سره برخه واخیسته، رښتیا هم په زړه پورې او خوږې خبرې یې درلودې.